سلام دوستان، فکت هستم و در این ویدیو با یکی از مطالب نقشه بیداری بزرگ در خدمت شما هستم. امیدوارم تا انتهای این ویدیو را تماشا بفرمایید. لطفاً سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. غول‌های مو قرمز در طول تاریخ و در داستان‌ها و افسانه‌های تاریخی که توسط فرهنگ‌ها و اقوام مختلف در سراسر جهان نقش شده است، یک شخصیت ترسناک وجود دارد: غول. غول‌ها در اکثر روایت‌ها و داستان‌ها وجود داشتند. در روایت‌های کتاب مقدس، در داستان‌های بومیان آمریکا و افسانه‌ها و داستان‌های کودکان. در روایت‌های پیوت آمده است که سایدوکا قبیله‌ای از غول‌های آدمخوار مو قرمز بودند که مردم غرب ایالات متحده را شکار می‌کردند. در افسانه‌های نورس از جوتون‌ها نام برده شده است که یک نژاد غول‌پیکر از ارواح طبیعت با قدرت فوق بشری هستند. در تاریخ یونان از گیگانت‌ها نام برده شده است. در داستان‌های باستانی ایران از دیوها نام برده شده است. در کتاب مقدس نه تنها داستان معروف داوود در برابر جالوت غول‌پیکر، بلکه از قبایل غول‌های بزرگی یاد شده است که برخی از آنها به طرز عجیبی با 6 انگشت در هر دست و پا مشخص شدند. همینطور در روایت‌های مذهبی از نفلیم‌ها نیز نام برده شده است. در تمامی این داستان‌ها یک نکته ثابت و مشترک وجود دارد که همه آنها را به هم متصل می‌کند و آن وجود غول‌هاست. اما داستان‌های غول‌ها فقط در تاریخ گذشته و روایت‌های مذهبی خلاصه نمی‌شود. در حالی که امروزه و طی این قرن به نظر می‌رسد بیشتر توجه به بشقاب پرنده‌ها و سفینه‌های فضایی جلب شده باشد، اما باید بدانیم مشاهده غول‌ها نیز اتفاق افتاده است. از این مشاهدات در قرن 20 و 21 میتوان به غول‌های سلطنتی اینکاها اشاره کرد و یا نبرد خونین گوادالکانال در جنگ جهانی دوم که سربازان ژاپنی از رویارویی با غول‌های مو قرمز در جزایر سلیمان خبر دادند، و یا فیلم پاترسون گیملین در سال 1967 که البته این مورد کاملا شبیه به یک بیگفوت است، اما شاید معروفترین برخورد عصر جدید با غول‌ها داستان غول قندهار باشد. بر اساس گزارش‌ها در سال 2002 یک گروه ارتش ایالات متحده در صحرای افغانستان ناپدید شد و یک گروه ویژه عملیات برای یافتن آنها اعزام شد. پس از پیاده‌روی این گروه در امتداد زمین‌های کوهستانی و دور افتاده، گروه عملیاتی به ورودی غاری بزرگ رسید، اما قبل از اینکه سربازان وارد غار شوند، توسط ساکنان غار یعنی همان غول‌های قندهار مورد حمله قرار گرفتند. بر اساس روایات شاهدان عینی، قد غول‌ها 3 تا 5 متر بوده است و موهای قرمز و ریش قرمز و روی هر دست 6 انگشت داشتند. آنها همچنین یک نیزه عظیم و جثه به همراه داشتند که قبل از اینکه بقیه اعضای تیم اقدام به تیراندازی کنند، یکی از اعضای گروه ویژه توسط غول‌ها مورد حمله قرار می‌گیرد. گفته می‌شود این غول به قدری بزرگ و نیرومند بوده که 30 ثانیه از زمان شروع شلیک گروه به او طول کشیده تا او از پای درآید و بعد از آن جسد آن غول با هلیکوپتر به یک پایگاه نامعلوم ایالات متحده منتقل شده است. گفته می‌شود در مأموریت دیگر اما مرتبط با همان عملیات، ارتش ایالات متحده یک بمب موآب در 13 آوریل 2017 در یک قلمرو داعش انداخته است، اما با انگیزه کشتن غول‌ها. آن غول‌ها غول‌های مو قرمز بودند و حالا از خواب بیدار شدند. غول‌های مو قرمز 500,000 سال پیش به دنبال آدمایت‌ها، نمونه ابتدایی از انسان‌های قبل از آدم، و برای کنترل آنها به زمین آمدند. اینکه آیا آنها آیگیری‌ها هستند و یا نفلیم‌ها جای تحقیق بیشتر دارد. همانطور که می‌دانید گفته می‌شود که آنوناکی‌ها نژاد انسان را با دستکاری ژنتیکی به وجود آوردند تا از آن به عنوان نیروی کار استفاده کنند، اما قبل از ایجاد انسان آیگیگی‌ها توسط آنوناکی به عنوان نیروی اصلی کار خود استفاده می‌شدند. گفته می‌شود که آیگیگی‌ها خدمتکاران آنوناکی‌ها بودند که برای استخراج طلا به زمین آمده بودند، اما در نهایت آنها شورشی را علیه اربابان و دیکتاتوری انلیل آغاز کردند. به همین دلیل آنوناکی‌ها با اصلاح ژنتیکی انسان‌ها را جایگزین آیگیگی‌ها کردند. اما در مورد نفلیم‌ها، نفلیم به معنای افتاده است. نفلیم‌ها محصول فرزندان خدا با دختران آدم بودند. نفلیم‌ها به عنوان جنگجویان بزرگ و غول‌های کتاب مقدس شناخته می‌شوند. در کتاب مقدس آمده است که
هنگامی که انسان روی سطح زمین شروع به تکثیر کرد و دختران آنها به دنیا آمدند، فرزندان خدا دیدند که دختران انسان جذاب هستند. این افراد نیرومند از قدیم بودند، مردانی پرآوازه. اما شهرت منفی نفلیم ها به دلیل جفت شدن آنها با دختران آدم بوده که گفته شده یکی از دلایل سیل و طوفان نوح همین مورد بوده است. خب با یک گذر ساده در گذشته و مرور بعضی مطالب و اسناد شاهد اشتراکات زیادی بین تمامی موارد بودیم و شاید ارتباط آنها با غول‌های موقرمز. نژادی از غول‌های موقرمز در دوره‌های زمانی مختلف بر مناطق وسیعی از زمین حکمرانی می‌کردند. همانطور که اشاره کردم آنها توسط خالق پیش از انسان‌ها خلق شده بودند و بعد از خلق انسان رها شدند. آنها همان فرشتگان افتاده و رها شده در کتاب آنوخ هستند. آنها 6 انگشت، پیشانی بزرگ، فک ضخیم و 2 ردیف دندان دارند. در حقیقت آنها تعداد دندان‌های بیشتری نسبت به انسان‌ها دارند که آن از ویژگی‌های ژنتیکی آنهاست. غول‌ها توسط پیش آدمایت‌ها برای حکومت بر انسان مورد استفاده قرار گرفتند. هنگامی که پیش آدمایت‌ها ناپدید شدند، انسان‌ها غول‌ها را رها کردند. غول‌هایی که زنده مانده بودند بیشتر در زیر زمین یا در غارها زندگی می‌کردند. آنها با میزانی از گرسنگی و بیماری روبرو شدند که قبلا هرگز تجربه نکرده بودند. آنها برای تهیه غذا به شکار می‌رفتند و بسیاری از این شکارها همان انسان‌ها بودند. در حقیقت آنها آدمخوار هم بودند. در این مرحله گروه‌های انسانی شروع به شکار غول‌ها کردند و این دلیلی بود برای پنهان شدن آنها و رفتن آنها به زمین داخلی. بسیاری از آنها یاد گرفتند که با زمین داخلی سازگار شوند. غول‌های موقرمز دستورالعمل‌های روشنی را برای افراد باقی مانده خود باقی گذاشتند. آنها باید پنهان بمانند و تعدادشان را مدیریت می‌کردند. بعضی از آنها به همین دلیل توسط یک فناوری ناشناخته به خواب رفتند. این فناوری به آنها کمک می‌کند تا هر 30,000 سال خواب برای آنها 20 دقیقه بگذرد. بخش عمده‌ای از این غول‌ها در تأسیساتی نگهداری می‌شوند که توسط کابال اداره می‌شود و یا جزء دارایی‌های دراکو محسوب می‌شوند. همانطور که در مقاله و ویدیوهای آنشار گفتم، تعدادی از آنها پیش آنشارها پناهنده شدند و در پناه آنها زندگی می‌کنند. گفته می‌شود غول‌ها انتظار دارند که بتوانند بقیه مردم خود را نیز آزاد کنند. با توجه به اسناد و مطالبی که گفته شد این امکان وجود دارد. همانطور که جنگ عراق به دلیل وجود دروازه ستاره‌ای عراق بوده است، ممکن است جنگ افغانستان نیز ارتباطی به دروازه‌های ورودی به تمدن زمین داخلی داشته باشد و همین دلیل باعث رویارویی با غول‌های موقرمز شده باشد. لطفاً ویدیوهای دیگر من را در کانال یوتیوب من مشاهده بفرمایید. سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی شما.